سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که یکی از راهکارهای درآمد غیر فعال توی حوزه ارز دیجیتال رو بهتون توضیح بدم. راهکاری که میخوام بهتون آموزش بدم در واقع یکی از روش‌های درآمدی غیر فعال توی حوزه ارز دیجیتال هست که در قالب بعضی از صرافی‌های متمرکز در حال ارائه هست و ما میتونیم مبلغ تتری که داخل کیف پول داریم نگهداریش میکنیم به شکلی ازش سود خاصی رو به دست نمیاریم داخل صرافی وارد بکنیم و از این طرحشون که به شکلی سود تخمینی سالانه به ما ارائه میکنه استفاده بکنیم. از اونجایی که این طرح داخل یک سری از صرافی‌های بزرگ حوزه ارز دیجیتال داره ارائه میشه، خیال ما راحت هستش که حداقل سراغ یه طرح پانزی و هرمی نرفتیم. از جهت دیگه به این خاطر که خود این صرافی‌ها رو هم در ادامه بررسی می‌کنیم و می‌بینیم که جایگاه و رتبهشون به چه صورت هستش، آیا پروف آف رزرو یا اثبات دارایی‌هاشون رو به ما نمایش دادن یا نه، با خیال راحت‌تری میتونیم از این طرحی که برامون قرار دادن استفاده بکنیم. بیاین روی تصویر که این موارد رو به شکل دقیق‌تری با هم چک بکنیم. اگر شما داخل سایت مرجعی مثل کوین مارکت کپ وارد بشین، یه قسمتی به اسم اکسچنج اینجا داره که اگر شما وارد این قسمت بشین میتونین رتبه بندی صرافی‌های مختلف رو بر اساس پارامترایی که داخل این سایت وجود داره بررسی بکنین و بهترین صرافی‌هایی که توی این حوزه هست رو شناسایی بکنین. اگر یه مقداری اسکرول بکنین بیاین پایین، اسم دو تا صرافی که ما الان باهاش کار داریم رو میتونین پیدا بکنین. توی رتبه 20 در حال حاضر صرافی xd.com قرار داره که یکی از صرافی‌هایی هستش که این طرح رو داره ارائه میکنه. صرافی دیگه‌ای هم که همچین طرحی رو مشابهش رو ارائه کرده صرافی توبیت هست که اگر نگاه بکنین رتبه 31 رو داره. اگر من صفحه هر کدوم از این صرافی‌ها رو داخل سایت کوین مارکت کپ باز بکنم، یه سری جزئیات اونجا میتونم مشاهده بکنم، مثل اینکه اثبات دارایی هر دوتای این صرافی‌ها داخل سایت کوین مارکت کپ به شکل کامل و شفاف قرار گرفته. اگر اینجا نگاه بکنین دارایی هاشون رو داره به ما نمایش میده. برای صرافی توبیت هم دقیقاً روال به همین شکل هستش. آدرس کیف پول‌هاش و دارایی های اون رو ما میتونیم به شکل کاملی مشاهده بکنیم. از جهت دیگه حجم معاملاتی که طی 24 ساعت گذشته داخل این صرافی‌ها اتفاق افتاده هم میتونیم داخل این صفحه مشاهده بکنیم. این قسمت و این دیتایی که ما الان داریم بررسی میکنیم در ارتباط با اثبات این دوتا صرافی هستش. اگر ما وارد قسمت فیوچرز سایت کوین مارکت کپ هم بشیم، اونجا هم میتونیم اسم این دوتا صرافی رو سرچ بکنیم و از نظر معاملات فیوچرز هم این صرافی ها رو بررسی بکنیم. همونجور که خودتونم مشاهده کردین، این دوتا صرافی جزء صرافی‌های رتبه بالایی هستن که داخل سایت کوین مارکت کپ که یه سایت مرجع هستش دیتای کاملی هم در ارتباط باهاشون قرار گرفته. دیتایی که تا الان بررسی کردیم در ارتباط با سایت کوین مارکت کپ بود. یه سایت مرجع دیگه هم داریم که برای اینکه خیالمون راحت بشه میتونیم دیتای اون سایت هم بررسی بکنیم. اگه شما وارد سایت coinjeko.com بشین، وارد قسمت اکسچنج این سایت هم بشین، قسمتی مشابه سایت کوین مارکت کپ داخل این سایت هم وجود داره که رتبه بندی صرافی‌های مختلف رو اینجا میتونیم مشاهده بکنیم. رتبه بندی این دو تا سایت با هم دیگه به خاطر اینکه پارامترهای مختلفی رو اومدن بررسی کردن یه مقداری اختلاف داره. پس رتبه‌ای که سایت کوین مارکت کپ داره به یه صرافی میده لزوما داخل سایت کوینجکو همون رتبه بندی برای صرافی وجود نداره. ولی میتونید خیلی واضح و شفاف داخل این سایت هم دیتای این دوتا صرافی رو چک بکنید و خیالتون راحت بشه که هر دوتای این صرافی‌ها جزء صرافی‌های رتبه بالای مارکت هستن. خب اگر صفحه هر کدوم از این صرافی‌ها رو داخل سایت کوینجکو هم چک بکنید، می‌بینید که یه تراست سورسی بهشون داده که در واقع امتیاز خاصی هستش که داخل سایت کوینجکو برای صرافی‌های مختلف ارائه میشه. صرافی‌هایی هم که اثبات دارایی یا همون پروف آف رزرو رو دارن، داخل صفحه اون صرافی ما میتونیم جزئیات کاملتری در ارتباط با این موضوع رو براشون مشاهده بکنیم که ببینید که دیتای کاملی در ارتباط با صرافی XD و همینجور صرافی توبیت داخل سایت کوینجکو هم وجود داره. پس با خیال راحتی میتونیم از این طرحی که داخل این دوتا صرافی هستش استفاده بکنیم و یه سود بی دردسر رو به دست بیاریم. حالا برای اینکه وارد این طرح بشین، من دوتا لینک رو توی کپشن همین ویدیو براتون قرار دادم که فقط کافیه که این لینک ها رو باز بکنید، یه ثبت نام ساده داخل این دوتا صرافی انجام بدید. ثبت نام در حد آدرس ایمیل و پسوردتون هستش. آدرس ایمیلتون رو که وارد بکنید، بعد از اون یه پسورد قوی برای اکانت خودتون انتخاب میکنید. مرحله بعدیش هم یه کدی از طرف صرافی به آدرس ایمیلتون فرستاده میشه. اون کد 6 رقمی رو اگر توی کادر مربوطه وارد بکنید، ثبت نام شما داخل این صرافی‌ها تایید میشه.
حالا بریم مرحله بعدی که بحث واریز کردن و استفاده از این طرح‌هاشون هستش. برای راحتی کار من بعد از اینکه ثبت نامم داخل این دوتا صرافی انجام دادم، اپلیکیشن اونها رو هم داخل گوشی موبایل خودم نصب کردم که بتونم خیلی ساده‌تر و سریع‌تر داخل اکانتم وارد بشم و دارایی خودم رو مدیریت بکنم. همونجور که می‌بینید من الان وارد صرافی XD شدم که بعد از اینکه شما وارد اکانت کاربری خودتون میشین، این قسمت پایین سمت راست گزینه‌ای به اسم asset وجود داره که شما اگر روی ارز USDT یا تتر کلیک بکنین، گزینه دیپازیت رو بزنین، آدرس شبکه‌های مختلفی که برای اکانت کاربری شما وجود داره رو بهتون نمایش میده. مثلا روی شبکه بایننس اسمارت چین الان میتونین ارز تتر خودتون رو از صرافی ایرانی یا حتی از داخل کیف پول خودتون با کمترین کارمزد ممکن به صرافی XD انتقال بدین و از طرحی که در ادامه بهتون توضیح میدم استفاده بکنین. شبکه‌های دیگه هم به همین شکل هستش ولی کارمزدشون یه مقداری بالاتر هستش. من به عنوان مثال شبکه بایننس اسمارت چین رو انتخاب میکنم یا همون BP20. آدرس کیف پول رو که بهم نمایش داد از طریق صرافی ایرانی یا حتی کیف پول های مثل سیفبل به راحتی میتونین مبلغ تتری خودتون رو اینجا واریز بکنین. نکته‌ای که وجود داره اینه که آدرس کیف پولی که اینجا بهتون نمایش میده رو حتما روی این گزینه کنارش کلیک بکنین و کپیش بکنین. به هیچ عنوان آدرس رو سعی نکنین که تایپ بکنین، چون ممکنه که یکی از حروف رو اشتباه وارد بکنین و در نهایت مبلغتون به آدرس کیف پول اشتباهی فرستاده بشه که دیگه تحت هیچ عنوانی هم قابل برگشت نیستش. بعد از اینکه مبلغ تتریتون داخل اکانتتون شارژ شدهش، مثل چیزی که الان دارین توی تصویر مشاهده می‌کنیم، الان مبلغ 300 و تقریبا 70 دلار داخل این اکانت دارم، کافیه که وارد قسمت ارن صرافی XT بشین. اگر روی این گزینه مور کلیک بکنید، توی این صفحه گزینه‌ای وجود داره به اسم ارن که ما اگر وارد این صفحه بشیم برای ارز USDT یا همون تتر می‌بینیم که یه سود 6% تا 100% رو اومده در نظر گرفته. طرحی که ما باهاش کار داریم همون طرح اول هستش که حالت سیوینگ به حساب میادش و ما اگر روی این قسمت کلیک بکنیم جزئیات کاملش رو بهمون نمایش داده. چند تا موضوع مهم رو اینجا بهش توجه داشته باشید. کلا قسمت ارنی که داخل صرافی‌ها هست، چه صرافی XT باشه، چه صرافی توبیت باشه که در ادامه باش کار داریم، چه هر صرافی دیگه، سودی که بهمون میدن یه سود تخمینی سالانه هستش. یعنی ممکنه که شما فردا یا هفته بعد که به این قسمت مراجعه میکنید این درصد سوده تغییر بکنه. پس سود 100% و تضمینی نیستش، چون هر جا که همچین طرحی رو بخوان ارائه بکنن دیگه پروژه پانزی و هرمی هستش. از اونجایی هم که دیدین این دوتا صرافی رتبه‌های بالایی داخل سایت‌های کوین مارکت کپ و کوین جکو دارن، پس عملاً یه طرح پانزی و هرمی قرار نیستش که در اختیار من و شما قرار بدن. صرفاً میخوان با این طرح نقدینگی بیشتری داخل صرافیشون وجود داشته باشه. نکته بعدی اینه که ما الان میتونیم توی این طرحی که داخل صرافی XD و همینجور صرافی توبیت هستش فقط مدت زمان 7 روز ازش استفاده بکنیم و از این سودی که بهمون ارائه میده استفاده کنیم. به این معنی نیستش که هر روز سال قرار هستش که همچین طرحی وجود داشته باشه و هر روز بخواد این سود رو به شکل مستمر به ما پرداخت بکنه. پس حواستون به این نکته مهم هم باشه. وارد این طرح اگر بشین نوشته که فیکس هستش و حتی اکثر مبلغی هم که شما میتونین وارد این طرح بکنین رو بهتون نمایش داده. اگر این قسمت پایین رو نگاه بکنین اماونت لیمیت نوشته که گفته که شما حد اکثر 500 دلار میتونید وارد بکنید. فرضاً شما 5000 دلار داشته باشین، 100000 دلار داشته باشین، 10000 دلار داشته باشین، فقط 500 دلار اون رو میتونید وارد این طرح بکنین و از سودی که ارائه میکنه استفاده بکنین. مبلغ بالاتر از اون پشتیبانی نمیشه. مثلا من اینجا مبلغ 300 دلار رو وارد میکنم که کمتر از اون ماکسیمومی هم هستش که داره به هم نمایش میده. یه قسمت دیگه هم که اینجا توی توضیحاتش وجود داره اینه که سودی که به ما ارائه میکنه یه سود تخمینی سالانه هست، یعنی 100% سود برای یک سال هست. شما وقتی که مدت زمان 7 روز دارین از این طرح استفاده میکنین در واقع باید بیاین این سود 100% رو تقسیم بر 365 بکنین، عددی که به دست میادش ضرب در 7ش بکنین که در واقع 7 روز از اون سود شما میتونین استفاده بکنین. از اونجایی که یه طرح بی دردسر هست و تترهاتون هم ممکنه که بی استفاده باشه، داخل کیف پول گذاشته باشین و هیچ سود خاصی روی اون به دست نیارین، خب این طرح میتونه طرح جذابی باشه. اینجا جزئیات کاملتری رو توی قسمت تایملاین بهمون نمایش داده. گفته که تایمی که میخواین شروع بکنین همین الان هستش. زمان شروع حالا پرداخت این سود از چه تاریخی هستش
و تایم پایان این طرح هم برای شما با توجه به زمانی که دارین وارد این طرح سیوینگش میشین دقیقاً چه تایمی هستش. حالا کافیه که از این قسمت پایین تیک رو هم بزنین، دکمه کانفرم رو کلیک بکنین. اینجا داره یه پیامی رو بهتون نمایش میده، میگه که برای اینکه بتونین توی این طرح وارد بشین لازمه که KYC یا احراز هویت رو روی اکانت خودتون تکمیل بکنین. صرافی XT و صرافی توبیت الان از هویت ایرانی پشتیبانی میکنن. از اونجایی که ما میخوایم صرفاً یه طرح بی دردسر داخل صرافی داشته باشیم و ازش استفاده بکنیم، میارزه که این ریسک رو انجام بدین و با مدرک ایرانی خودتون داخل این صرافی‌ها یه وریفای ساده رو انجام بدین. ولی به شکل کلی بهتون توصیه نمی‌کنم که داخل اکانتی که با هویت ایرانی خودتون، حالا چه با پاسپورت چه با کارت ملی وریفای انجام دادین، بخواید مدت زمان خیلی طولانی رو فعالیت داشته باشین. چرا؟ چون که این صرافی‌ها جزو صرافی‌های بزرگ مارکت هستن. ممکنه که طی سال‌های آینده و ماه‌های آینده در نهایت قوانینشون رو تغییر بدن. دقیقاً مثل بقیه صرافی‌هایی که توی چند سال گذشته قوانین خودشون رو تغییر دادن. یه زمانی ما میتونستیم داخل صرافی کوکوین بدون احراز هویت فعالیت بکنیم. یه زمانی میتونستیم توی صرافی بینگ ایکس همین فعالیت رو داشته باشیم. ولی از یه جایی به بعد این صرافی‌ها درشون رو به روی کاربر ایرانی بستن و احراز هویتشون رو اجباری کردن. فعلا این صرافی‌ها هم با کاربر ایرانی مشکلی ندارن و شما میتونید داخلشون فعالیت داشته باشید. اگر روی قسمت وریفایش کلیک بکنین، اینجا اسم ایران رو سرچ بکنین، براتون میاره که خیلی ساده میتونید با مدرک ایرانی خودتون احراز هویتتون رو داخل صرافی ظرف چند دقیقه انجام بدید. حالا تایید شدن احراز هویتتون ممکنه که چند ساعت یا یکی دو روز زمان ببره، ممکنه هستش که در لحظه این پروسه براتون انجام بشه. در نهایت این کارو که انجام دادین میتونید وارد این قسمت بشین و توی طرح سیوینگ شرکت بکنید. حالا بریم برای صرافی توبیت رو بررسی بکنیم و توی طرح سیوینگ صرافی توبیت هم شرکت داشته باشیم. اینم اکانت کاربری من داخل صرافی توبیت هستش که مشابه صرافی XT اپلیکیشنش رو نصب کردم که با اون مشخصاتی که ثبت نامم داخل صرافی انجام دادم خیلی راحت‌تر بتونم داخل اکانت کاربری خودم فعالیت داشته باشم. بعد از اینکه وارد اکانت کاربری خودتون توی صرافی توبیت هم شدین، مشابه فرآیندی که برای صرافی XT طی کردین داخل این صرافی هم لازمه که طی بکنید. اول کافیه که وارد قسمت اسست بشین، قسمت اثبات اکانت رو کلیک بکنین، ارز USDT یا همون تتر رو سرچ بکنین، صفحه‌ای که براتون میاره گزینه دیپازیت رو بزنین، شبکه رو انتخاب بکنین که رو چه شبکه‌ای میخواین ارز تتر خودتون رو واریز بکنین، آدرس کیف پول رو بهتون نمایش میده. اگر آدرس رو نشون نداد، مثل همین چیزی که دارین مشاهده میکنین، گت آدرس رو میزنین و آدرس کیف پول رو بهتون نمایش میده. در نهایت آدرس کیف پول کپی میکنین و از صرافی ایرانی یا حتی کیف پول شخصی خودتون مبلغ تتریتون رو داخل صرافی توبیت شارژ میکنین. بعد از اینکه این کار رو انجام دادین، کافیه که وارد صفحه اصلی صرافی توبیت بشین. گزینه ارن اینجا دم دستر هستش، روی اون کلیک میکنین. حالا اینجا توی قسمت فیکس باید برین. دو تا ارز رو الان اومده اینجا سود 100% براشون ارائه میکنه. یکی برای ارز تتر هستش، یکی هم برای ارز سولانا هستش. ما الان با ارز تتر کار داریم. وارد ارز تتر میشیم. اینجا مبلغی که میخوایم وارد این طرح بکنیم رو انتخابش میکنیم، وارد میکنیم مبلغ خودمون رو. اگر دقت بکنین فرایندش کاملا مشابه صرافی XT هستش، تفاوت خاصی با هم دیگه ندارن. اینجا هم همون لیمیت $500 رو ما روی اکانتمون داریم، یعنی حد اکثر میتونیم $500 توی این طرح وارد بکنیم و در نهایت از اون سود تخمینی سالانه استفاده بکنیم. مبلغ بیشتر رو پشتیبانی نمیکنه که الان من اومدم با مبلغ $50 وارد شدم. باز جزئیات کاملتر رو در ارتباط با شروع این طرح برای اکانت کاربری شما و اینکه چه زمانی این طرح براتون به اتمام میرسه که مدت زمانش هم 7 روز محاسبه شده بهتون نمایش میده. در نهایت تیک انتهای صفحه رو میزنید، سابسکرایب نه رو کلیک میکنین، اینجا دکمه کانتینیو سابسکرایب رو میزنین و مبلغ شما داخل صرافی توبیت توی این قسمت وارد میشه. صرافی توبیت خوبی که داره به نسبت صرافی XT برای اینکه شما وارد قسمت سیوینگش بشین، برای اینکه توی قسمت ارنش کسب درآمد بکنی، نیازی نیستش که احراز هویت یا وریفای رو طی بکنی. ولی برای صرافی XT از اونجایی که رتبهش به نسبت صرافی توبیت بالاتر هستش، از ما فرآیند احراز هویت یا KYC رو هم درخواست میکنه که همونجور که دیدین با مدرک ایرانیتون مثل پاسپورت یا کارت ملی هم میتونید فرآیند احراز هویتش رو طی بکنید. بهتون پیشنهاد میکنم تا زمانی که این طرح‌ها داخل این دو تا صرافی برقرار هستش ازشون استفاده بکنید و مادامی که حالا پولتون رو برای سرمایه گذاری یا حتی ترید استفاده نکردی، حداقل روی اون مبلغ تتریتون که بی استفاده داخل کیف پول یا حتی صرافی دارین نگهداری میکنی، یه سود
بی دردسر رو به دست بیارین که در نهایت بتونین یه رشد سرمایه رو این شکلی داخل بازار تجربه کنین.